تبریک میگم سروان. مقاومت بی‌نظیری بود. دشمن تارومار شد. اونا دارن عقب نشینی میکنن. شما و افرادت لایق مدال افتخار هستی. میتونی زنتو ببری یه جای امن. یه شم دیگه روشن کن. گفتی نباید نور این خونه رو ببینم. اشکال نداره. حالا خیلی دوره. میدونستم امشب میای. باید میمدم. به یکی پول دادم جام نگهبانی بدم. افسرها که نباید نگهبانی بدن. این کار سربازاست. تو این وضعیت همه سرباز حساب میشن. بده من گرمش کنم. اینطوری که نمیشه. نه نمیخواد. همینجوری خوبه. مهم اینه که گشنگی نمیشه. اگه بدونه که اون بیرون چیا که نمیخوریم. از صورتت معلومه چقدر بهت سخت گذشته. عوضش این سبزی ها رو از کنار رودخونه چیدن. من که بهت گفته بودم از خونه بیرون نرو. گفتی از اینجا خیلی دورن. گفتم از اینجا دورن. ولی نگفتم که خمپارشون به اینجا نمیرسن. خیلی خوب. حالا نمیخواد نگران من بشی. بیا. ببین. تو تنها کسی هستی که بر من موندی. چطور انتظار داری که نگرانت نباشم؟ خب چرا من از اینجا نمیبری؟ صبر داشته باش. دو ساله که داری همینو میگی. من هر دفعه میری نمیدونم بر چقدر منتظر بمونم تا دوباره برگردی. شاید یه روزی که از این آشغالا این درو باز کنه. نه اوضاع فرق کرده دیگه. دیگه نفسه آخرشونه. خب چرا یه شب از این خراب شده نمیزنیم بیرون؟ کجا بریم؟ برای نظامی فرار یعنی اعدام. آخه کی دستش به من و تو میرسه تو این خرط و خری؟ فرقی نمیکنه کجا بریم. بریم از اینجا از مرز رد شیم، بریم یه کشور دیگه، یه جای دیگه. فکر کردی یه جای دیگه فرش قرمز بر ما پهن کردن؟ نه خیر، این خبرو نیست. هیچ کی دلش بال من و تو نمیسوزه. هیچ کی. مهم نیست. ما همو داریم. الان ما اینجاییم با هم کنار هم و این خیلی خوبه. بوی باروت میاد. این صدا رو میشنوی؟ داریم تروریست داره میکنیم. دیگه نفس های آخرشون. صبور باش. خیلی زود همه خرابی ها دوباره درست میشه. دوباره شهر پر میشه از مردم. صدای ماشینا، دست فروشا، بچه ها. چقدر دلم برای صدای بوق ماشینا تنگ شده. چرا یه باتری برای این رادیو نمیگیری؟ وقتی نیستی دلم خیلی میگیره. همه سرم پر شده فقط از صدای بمب و انفجار. رادیو ممنوعه. امواجش ردگیری میشه. تا همین جاشم فداکاری بزرگی نشون دادی. وقتشه به خانوادت برسی. کاش 3 سال پیش بود. با هم میرفتیم پیاده روی. بوی بارون و شکوفه های گیلاس قاطی میشه. چقدر میخندیدیم حتی به بیمزه ترین جوکا. همه چی روشن‌تر بود، رنگی بود. تو اون کچر و قشنگت رو میپوشیدی یادته؟ چقدر هم بهت میومد. خیلی وقت از این لباسا نپوشیدی.
حالا یعنی با این لباسا دوستم نداری؟ دیوونه شدی؟ تو همیشه جذاب. میدونی فقط وقتی پیش تو هم یادم میره که اون بیرون چه خبره. مثل همه چیو فراموش میکنم که کیم، کجام، چی کارم و هزار تا سوال دیگه میاد به ذهنم. اینقدر زبون بازی نکن، حتی نمیدونی امروز چه روزیه. چه روزیه؟ یکم فکر کن. سالگرد ازدواجم ممکن نیست. بگو واقعا چه روزی؟ فکر کن یکم. سالگرد آشناییمون. دیر گفتی. اینو قبل جان گرفته بودم. خیلی قشنگه. تو همیشه خوش سلیقه بودی. اون روز آشناییمون هیچ وقت یادم نمیره. هیچ وقت. امیدوارم سال دیگه اینطوری نباشه. گفتی دارن نفسهای آخرشون رو میکشن. ها چی گفتی؟ گفتی دارین از اینجا بیرونشون میکنی. آره آره داریم بیرونشون میکنیم. خیلی زود. مطمئن باش. من میترسم. خیلی میترسم. شنیدم با زنا چی کار میکنن. فکر کن با همسر یه نظامی چی کار میخوام بکنن. حتی نمیتونم تصورشو بکنم. شنیدی با زنای شهرک بغلی چی کار کردن؟ به همهشون تجاوز کردن. همه دخترها رو بردن. هیچ کس هم نمیدونه کجا. خیلی وحشتناکه. نه نه این اتفاق نمیفته. یعنی تا وقتی من هستم نمیذارم این اتفاق بیفته. مطمئن باش. اصلا ول کن اینا رو. بیا چیزای خوب حرف بزنیم. ها؟ من خستم. خیلی خستم. تنها دلخوشیم حرف زدن در مورد چیزای خوبه. ولی حیف که فقط حرفه. نمیشه تجربهش کنم. عزیزم اینقدر ناامید نباش. خب چرا یه هدیه به هم نمیدی؟ هدیه؟ خب خیلی دوست داشتم که با یه چیز کوچیک خوشحالت کنم. حتما که نباید مادی باشه. منظوری چیه؟ تو خنگی. من چشمو میبندم منتظر هدیه میشم. ببخش من. ببخش. شهر داره سقوط میکنه. سه ساعت دیگه منم به تو ملحق میشم. تبریک میگم سروان. مقاومت بی‌نظیری بود.
دشمن تارمار شد. اونا دارن عقب نشینی میکنن. شما و افرادت لایق مدال افتخار هستین. قربان، شما که گفتین سقوط شهر حتمیه. این فقط یه پیشبینی بود، پیشبینی من. هیچ کس نمیدونه هواپیماها از کجا رسیدن. ما چند روز پیش تقاضای نیروی کمکی کرده بودیم، ولی امروز میتونی زنتو ببری یه جای امن. ولی من دیگه بر نمیگردم. تا همین جاشم فداکاری بزرگی نشون دادی. وقتشه به خانوادت برسی. قربان، جایی هست که هنوزم درگیری باشه؟ هنوزم شهرهای زیادی موندن که دو دست تروریستان. جایی که هیچ کس داوطلب نباشه. جنگ سختی برای تصرف ارتفاعات 1200 در جریانه. سنگرهای بتونی دشمن اونجاست. هلیبوردها بیفایده بودن. تیرباراشون روی ارتفاعات هر هدفی رو از چند صد متری نابود میکنه. خواهش میکنم قربان، منو بفرستید همونجا. وطن پرستی تو قابل تحسینه. ارتش به وجود امثال تو افتخار میکنه سروان. ولی دلیل اصرارت رو نمیفهمم. تو همسر داری، حتما منتظرته. برو سروان، برو. بله، اون منتظر منه. بهش قول دادم تا چند ساعت دیگه بهش ملحق بشم.